کرده 200 گرم، پودر زنجبیل، یک قاشق سوپ خوری، نان لواش به میزان لازم، نمک، فلفل و زردچوبه به میزان لازم. فلفل هارم خانم همتون ریختین دیگه، فکر ما رو نکردین. اونا نریختم فقط اینا. چون معمولا سموسه همیشه ذهنیت غذای تندو داره، ولی خب میتونید دست خودتونه که متعادلش بخورید. من برای اینکه سرعت عمل بدم به کارم، یکم تفت اولیه رو دادم، یکم با پیاز رو، چون چندین بار این کارو تکرار کردم، دوباره فقط مرور میکنیم. گوشت چرخ کرده رو همراه با پیاز رنده شده، یک قاشق مرباخوری زردچوبه و همراه با یک قاشق چایخوری نمک، حسابی اینو تفتش دادم. وقتی کاملا تفت دادم به این شکل در میاد. وقتی که به این شکل شد، بله، من سیب زمینی ها رو توی این فاصله که یکم گرم میشه، سیب زمینی ها رو خیلی ریز میدونی؟ چقدر ریز؟ من بگم ذرت اینا. سیب زمینی ها رو خیلی ریز خوردش کردم. برای اینکه به این شکل ریز خورد کنی، باز اول نازک نازک ورقه کنی، بعد حالت راه راه برش بزنید و به این شکل باز ریز خوردش بکنی. خیلی هم راحت روی تخته خورد میشه. من اینا رو سرخش کردم، پوره نکردم، اکثرا حالت پخته شده استفاده میکنم، ولی خواستم وقتی که سمبوسه رو گاز میزنن زیر دندوش صدا بده، مثل نونش، نه اینکه وقتی گاز میزنن نونش خوش باشه ولی داخلش حالت خمیری شکل باشه. اینا رو به این شکل سرخش کردم. حالا خیلی زیاد از حد سوختش نمیکنم که تو طعمش تاثیر نکنه. گشنیزان تمیز پاکش کردم، شستمش و خوردش کردم، ریز خوردش کردم که فوق العاده طعم خوبی به این سموسه ما میده. وقتی گوشت ما به این شکل تفت خورد، گشنیز تازه رو بهش اضافه میکنم. من بسیار با گشنیز موافقم. اصلا فوق العاده معطر میکنه و عطر خنکه. بله، عطر خیلی خوبی. گشنیز رو بهش اضافه میکنم اندازه که گفتم. نمیذارم گشنیز من کاملا عطر و بو و رنگش رو و اون آبش رو از دست بده. فقط یک کم نرم که شد دیگه مواد دیگر رو اضافه میکنم و خاموشش میکنم، چون میخوام همون عطری که هستش داخلش بمونه. مزه سبزی تازه بره زیر دندون. دقیقاً. دیگه فقط اون زیاد از حد، حالا اون درشت بودنش رو یکم با مواد مزه ها مخلوط بشه، یه تفت کوچیک میدیم. تو این فاصله باز دوباره ادویه اصلی سموسه زنجبیله، یعنی پودر زنجبیل. حالا شاید بعضی استفاده نمی کنن، ولی واقعا بدون این اصلا سموسه امکان پذیر نیست به نظر من. ادویه اصلیشه. یک قاشق غذاخوری پر بهش اضافه می کنم. وقتی که گشنیزمون آبش کشیده شد، من حالا نمکش هم اضافه کنم. اگه خواستید تند و تیز بشه، میتونید مثل من از الان فلفل های تند هستش، میتونید یه دونه فلفل تند خیلی ریز خورد کنید توش، یا از فلفل سیاه را فلفل. چرا؟ برای شما درست هم اصلا فلفل توش نیست. شوخی میکنیم. ببینید قرمز هم که توشه فلفله. بله، اینا رو هم ریز خورکش کردم. فقط خیلی احتیاط بکنید، چون اینا چون ترکیب میشه، پخته میشه، بیشتر تندی داره تا اینکه از پودرش بخوایم استفاده بکنیم. وقتی که به این حد در اومد، به این شکل نرم شد، سیب زمینی رو بهش که ریز خورد کردم و سرخش کردم اضافه میکنم. دیگه الان مواد ما آماده شده، آماده برای پیچیدن. من امروز دو مدل آوردم. یه مدلش رو توی خمیر درست کردم. خمیرم توش زنجبیل زدم، عطر زنجبیل داره و فوق العاده اون تو فر پختم و اون اصلا دیگه روغن نداره. ولی الان میگم این سموسه هم تو روغن سرخ می‌کنیم چیکار کنیم که اون روغن کاملا ازش کشیده بشه، نه اینکه روی دستمال بذاریم. کاری می‌کنیم که اصلا تمام روغناش از اون داخلش هم کشیده بشه بیرون. ما نون لواش یا از این نونای ماشینی که هستش، اینا رو اگه من برش نزدم کامل که نشون بدم. ببینید هر اندازه که دوست دارید، چون من مثلا تولد بچه ها باشه یکم باریکتر می برم، بعد قدش هم کوتاه‌تر میشه. ببینید میخواید اندازش دستتون بیاد، حالا یه پهنای خودتون در نظر که میگیرید، میخواید ببینید قدش چقدره. نمیخوام سانتی متر بهتون بدم که بهت سانت بزنید، یه چیزی که چشمی اندازه بزنید. مثلا حالا اگه عرض به این شکل میخواد، حدودا چند سانت مثلا؟ این الان تقریبا 8 سانت. بله، میتونه کوچیک‌تر باشه، سایزهای مختلف من درست کردم. 6 سانت میتونه باشه، بزرگتر میتونه باشه. ببینید گوشه سمت راستمو به این شکل نونو تا میکنم، به این شکل. خب یه خط اینجا میندازم، همینو صاف میام طرف پایین، دوباره یه خط تا ایجاد میکنم. این گوشه ها همه باید زاویه ها درست باشه. دوباره به این شکل یه تا میزنم.
وقتی تا اینجا تا زدم، سه تا تا زدم از این قسمت به بعد یه سه سانتو در نظر میگیرم، اینو یه برش میزنم. خب حالا ببینید، من دو تا دارم، یه طرفش بازه یه طرف کاملا بسته است. از این طرفی که کاملا بسته هستش به این شکل یه اوریب برش میزنم که وقتی من میخوام این سمبوسه رو ببندم دیگه اصلا مواد از داخلش نریزه. خب حالا من مواد رو میخوام داخلش بذارم، نگاه کنید قشنگ یه قیف داری. بله ببینید چند تا لایه است. این لایه اول که هیچی، طرف خودمونه. لایه دومو به این شکل بازش میکنیم مثل قیف، از این مواد اندازه که دوست داریم داخلش میذاریم. بستگی داره که این نونمون رو چه اندازه برش داده، نه خیلی زیاد نه خیلی هم کم مزه باشه. اینو اینجا میذاریم، یکم فشار بهش وارد میکنیم. لایه بالایی که مونده بود این نونو داخل این میذاریم، قرار میدیم. این سموسه ها رو شما درست کنید همه رو، ببینید این دیگه اصلا باز نمیشه. فقط یه نکته، وقتی که دارید سرخش میکنید این طرفی که زدید داخل، این طرف اول داخل تابه بذارید که سری خودش رو بگیره. اینا رو همینطور درست میکنید، چون معمولا وقتی سموسه رو درست میکنم بوی روغن و خونه رو برمیداره، میخوام مهمون داشته باشن، میخوام خونه تمیز باشه، هوای خونه تمیز و تازه باشه. اینا رو زودتر باید سرخش کنم، ولی میخوام داغ بخورم. اگر ما این نونایی که شما گفتین یه مقدار عرضش رو کمتر بکنیم، فقط سموسه‌مون کوچیک‌تر میشه. کوچیک‌تر میشه، بزرگتر باشه سموسه بزرگتر میشه. بله. ما روغناشو چجوری میگیریم؟ بله. وقتی همه سموسه ها رو به این شکل بپیچم دوباره، چرا متوجه نشده باشن، به این شکل میزنم. برش رو زدی؟ نه الان میزنم، من همیشه عین کار میزنم. ببینید طرفی که بسته هستش یه حالت ساسون مانند یه برش میزنم. اینجا رو خیلی کوتاه نگیرید، اینجا حتما 3 سانت باشه که راحت داخل این قرار بگیره و مواد نریزه بیرون. اینو وقتی همه نوناتون رو با سر فرصت نشستید و درست کردید، داخل تابه اندازه تقریبا کتلتو چقدر روغن می‌ریزید، 3-4 تا قاشق روغن می‌ریزید، می‌ذارید روغنتون داغ میشه. یه نکته که همیشه گفتم برای سرخ کردن اینه که ما کتلت سرخ می‌کنیم، هر چیزی که سرخ می‌کنیم می‌ریزیم، چون اولیا داریم درست می‌کنیم می‌ندازیم تو تابه، به پنجمی که میرسه اون اولیه داره میشه، اونو برمی‌داریم یکی دیگه می‌ذاریم. این باعث میشه که روغن سرد بشه. وقتی روغن سرد میشه اون یکی تمام روغنا رو به خودش میکشه. باید صبر بکنیم، یعنی اینا رو درست بکنیم آماده باشه، روغنمون هم گرم باشه. بله همه رو بچینیم دوباره. همه یک سمتش که سرخ شد برمیگردیم، طرف دیگه‌ش هم سرخش میکنیم، بعد همه رو در میاریم بیرون. خب حالا اینا رو چیکار کنیم تو روغن؟ بله. ولی برعکس میشه. برعکس میشه. خیلی روغن به خودش میکشه و خیلی اذیتتون میکنه. حالا وقتی سمبوساتون رو سرخ کردید، حالا تا موقع سروش که میخواهید مهمونتون بیاد، اینا رو کاری که خود من میکنم، یه آبکش استیل دارم، حالا فلزی که توی فر بتونیم بذاریم، زیر که پایه داره، که نه اینکه کاملا توی سینی قرار بگیره، داخلش روی داخل سینی قرارش میدم. این سموسه ها، حالا کتلت بادمجون سرخ کردید، هر چیزی که سرخ کردید، چون ببینید داخل روغن خوشمزه میشه. ما این کارو انجام میدیم ولی کاملا دوباره روغنش رو میکشیم. فر رو که روی درجه 170 روشنش کردیم، تقریبا یک ربعی فر داغ داریم، نه گرم بیش از حد که بسوزونه، فقط یه فر گرم داریم، متوسط داریم. این سموسه‌ای که سرخ شده رو داخلش قرار میدید. وقتی که داخل اون فر قرار دادیم، به مدت 5 دقیقه که داخل اون بمونه، تمام روغنایی که کشیده همش چیک چیک از این آبکش میاد بیرون و یک قطره روغن نداره. تازه بعدش هم میتونیم بذاریم روی دستمالای آشپزخونه. بله. که اصلا شما بذارید دیگه میبینید اصلا روغنی نمیبینید روی دستمال آشپزخونه. خیلی عالی خانم.